دوستای خوب من سلام. قصه‌ای که این بار میخوام براتون تعریف کنم اسمش هست سنجاب‌ها. این قصه رو نادر ابراهیمی سال 1349 نوشته و توسط کانون پرورش فکری کودکان و نوجوانان چاپ شده. این قصه بیشتر مناسب بچه‌های حدود 10 ساله و البته یه قصه فوق‌العاده برای مامان باباها هم هست. سنجاب‌ها 1000 سال پیش نبود، 100 سال پیش هم نبود، 2، 3 یا 4 سال پیش بود. تو یکی از جنگلای بزرگ و قشنگ سرزمین ما هزاران هزار پرنده و صدها سنجاب به آسودگی و آرامی کنار هم زندگی می کردند. سنجابا یه خونه بزرگ داشتن. هر روز صبح با صدای آواز پرنده ها از خواب بیدار می شدن و پی کار خودشون می رفتن. غروبا بر می گشتن و اون چیزی رو که آورده بودن می خوردن و می نوشیدن و درباره اون چه که دیده بودن و شنیده بودن قصه می گفتن. روزای جمعه جشن می گرفتن و همه با هم به کنار دریاچه کوچیکی که وسط جنگل بود می رفتن و اونجا آواز می خوندن و می رقصیدن و به بازی مشغول می شدن. روی هم رفته روزگار خوب و خوشی داشتن. گرچه که خیلی بیخیال بودن و فکر فردا رو نمی کردن. روزی از روزها صبح زود که پرنده ها تازه آواز خونده بودن و سنجابا تازه بیدار شده بودن، پلنگی که از سرزمینای دور اومده بود و همه جا تو همه جنگلا و دشتا و کوها جونورای دیگر رو اذیت کرده بود، پا به جنگل گذاشت. این پلنگ سالها بود که پاش به هر جا می رسید زندگی خوب و خوش جونورای اونجا رو به هم می زد. پلنگ قدم زنون اومد تا به خونه سنجابا رسید. اون روز تمیز کردن خونه به عهده 2 سنجاب کوچولو بود که برادرم بودن. یکی از اونا حیاط خونه رو آب و جارو میکرد و اون یکی اتاقا رو. پلنگ آهسته در زد و سنجاب کوچولویی که توی حیاط کار میکرد بیخیال در رو باز کرد. اما باز کردن در همون و خوراک پلنگ شدن همون. پرنده ها که این صحنه رو دیدن یهو با هم فریاد زدن: سنجابا، سنجابا، از درختا بالا برین، پلنگی اومده تو جنگل ما. سنجابا هر کدوم به یه طرف فرار کردن و توی یه سوراخی قایم شدن. سنجابی که اتاقا رو تمیز میکرد از یه درخت سیب وحشی بالا رفت و روی شاخه باریکی نشست. یکی از پرنده ها گفت: سنجاب کوچولو، میدونی چی شده؟ پلنگ برادرتو خورد. سنجاب غمگین و گریون داد زد: ای پلنگ، آیا برادرم صبونه خوبی بود؟ آیا سنجاب به این کوچولویی شکم بزرگ تو رو پر کرد؟ پلنگ که هیچ زبانی رو به جز زبان پلنگا نمیدونست نعره بلندی کشید: این جونورا چی میگن؟ یکی از سنجابا که درسی خونده بود و زبان پلنگا رو میدونست، برای اینکه
خوشخدمتی بکنه و پیش پلنگ عزیز بشه و جون خودشو نجات بده، سرشو از یه سوراخ بیرون کشید و گفت آقای پلنگ، اون به شما حرف زشت زد. پلنگ خیلی عصبانی شد و داد زد از این به بعد من حاکم جنگل شما هستم. یا این جونور کوچیکو بگیرین و به من بدین تا تنبیهش کنم، یا از جنگل بزرگ بیرونش کنی. سنجاب خوشخدمت حرفای پلنگو به زبون سنجابا برگردوند و گفت سنجابا که سالیان دراز جنگی نکرده بودن و اهل جنگم نبودن و اصلا جنگیدن بلد نبودن، خیلی ترسیدن. چاره‌ای جز این ندیدن که فرمان پلنگو قبول کنن. به سنجاب کوچولو گفتن از جنگل و خونه خودت برو بیرون. ما نمیتونیم تو رو نگه داریم. ما نمیتونیم به خاطر تو بجنگیم. ما نمیتونیم با یه جونور به این بزرگی دست و پنجه نرم کنیم. ما نمیتونیم واسه خاطر تو جون خودمون رو به خطر بندازیم. ما هیچ کاری بلد نیستیم بکنیم. برو هر جا که دلت میخواد. سنجاب کوچولو گفت من میرم، اما یادتون باشه که شما هم نمیتونین کنار این پلنگ به خوبی و خوشی زندگی کنین. کاش که فکر بهتری میکردین. پس سنجابو از جنگل بزرگ بیرون کردن، چون که حرف زشت زده بود، دشنام داده بود. اگرچه همه ما میدونیم و همه سنجابا هم میدونستن که اون واقعا حرف زشتی نزده بود، فقط جرأت کرده بود از پلنگ گله کنه، اونم به خاطر اینکه مرگ برادرش دلشو سوزونده بود. سنجاب تنها به راه افتاد. میرفت و فکر میکرد چرا باید منو از خونم بیرون کنن؟ من که گناهی نداشتم. من که کار بدی نکرده بودم. چرا سنجابا به من کمک نکردن تا همونجا بمونم؟ چرا سنجابا به پلنگ نگفتن که از جنگل ما بره؟ و اونقدر فکر کرد تا بالاخره به خودش گفت عیبی نداره. دنیا پر از خیلی چیزاست و حتما توی دنیا جنگلای زیادی هست. من به یه جنگل دیگه میرم و روی یه درخت سیب وحشی دیگه خونه میسازم. یه خونه کوچولو فقط برای خودم. من دیگه یه سنجاب تنها هستم. سنجاب میرفت و یکی از آوازهای قدیمی جنگل بزرگو میخوند. میخواست گذشته ها رو فراموش کنه. جنگل بزرگ، خونه خوب و برادر کوچیکش رو. 6 بار اولین قطره های نور خورشید به چشمش ریخت و فهمید که 6 روزه که داره راه میره. لحظه‌ای دنیا رو سبز دید. بوی آشنای جنگل رو شناخت. شاد شد و به نگهبان جنگل سلام کرد. ای مردم مهربون، منو از جنگل بزرگ بیرون کردن. بذارین تا توی این جنگل روی تنه یه درختی خونه‌ای بسازم. یه خونه نو. جنگل شما رو آبادتر میکنه. نگهبانای جنگل خندیدن و یکی از اونا گفت این هنوز همون جنگل بزرگه که تو توش خونه داشتی.
مگه نمیدونی که جنگل‌های دنیا همه به هم گره خوردن و شاخه‌های باریک تاک‌های وحشی فرسنگ‌ها راه رو به هم زنجیر کردن؟ سنجاب جواب داد: نه، من اینو نمیدونستم. نگهبان دیگه گفت: سنجاب سرگردون، دیگه امروز تو جنگلی که تنها باشه پیدا نمی کنی. همه جنگلا دستشون توی دست همدیگه است. ما شنیدیم که تو به پلنگ دشنام دادی. حق تو سرگردونیه. سنجاب زیر لب گفت: من به هیچ کسی حرف زشتی نزدم و به راه افتاد. همینطوری که میرفت صدای خنده نگهبانای جنگل رو میشنید و با خودش میگفت: من نباید از اینکه به هیچ جنگلی رام نمیدم بترسم. دنیا پر از همه چیزه. حتما بیشه کوچیکی که از 4 طرف باز باشه توی دنیا کم نیست. من توی یه بیشه کوچیک خونه کوچیکی برای خودم درست میکنم. سنجاب میرفت و روزا رو میشمرد. اونقدر که بلد بود شمرد و بعد حساب روزا رو هم گم کرد. بالاخره بعد از چندین ماه یهو یه بیشه‌ای رو دید که از 4 طرف باز بود. گفت: دنیا مال اوناست که میگردن و پیدا میکنن. با غرور خسته و کوفته روی 2 شاخه درخت بیدی خوابید. اما اونجا تو اون بیشه کوچیک سنجابای دیگه‌ای هم زندگی میکردن. بیدار که شد خودشو بین اونا دید. آه عزیزای منو از جنگل بزرگ بیرون کردن. باور کنین که تنهایی بیخیال ترین سنجابارم از پا در میاره. به اندازه 7 بار که قطره های نور خورشید از آسمون به زمین ببارن، 7 بار که روز شب بشه و 7 بار که ماه مثل فانوس توی آسمون آویزون بشه گریه میکنم. منو مثل خودتون بدونین و برام بین خودتون جای باز کنین. جای خیلی کوچیکی. و چون هیچ کس جوابی نداد دوباره گفت: آره جای خیلی کوچیکی. من بیشه شما رو آبادتر میکنم. اون موقع یکی از سنجابا گفت: ای سنجاب سرگردون، تو باید بدونی که بیشه های باز بچه های همون جنگلا هستن. تو باید بدونی که توی زمانای خیلی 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 قدیم بیشتر دنیا آب بود و بقیه‌ش هم جنگل. یهو سنجابه پرید وسط حرفش و گفت: این داستانو شنیدم که تو اون زمانای خیلی خیلی قدیم که فقط یه جنگل بود سنجابا همه با هم زندگی میکردن و به همدیگه ربط داشتن. جنگلا که جدا شدن سنجابا هم جدا موندن. ما همه سنجابیم، درست مثل هم. چرا به من یه جای کوچولو نمیدین؟ سنجابا همه بهش نگاه کردن و هیچی نگفتن. سنجاب سرگردونم به چشمای تک تکشون نگاه کرد و رنگ آشنایی ندید. نگاهاشون مثل سرمای زمستون سرد بود. برگشت و بیشه رو پشت سر گذاشت. چند قدمی که رفت با خودش گفت: این دروغه که میگن سنجابا همه به هم بستگی داشتن. و شنید که میگن: ای سنجاب تنها، کاش میتونستیم تو رو بین خودمون نگه داریم و اجازه بدیم که
اینجا برای خودت خونه‌ای بسازی. اما باد خبرچین بلند میشه و داستانو برای جنگلای کوچیک میگه و تاکای وحشی که فرسنگ‌ها راه رو به هم زنجیر کردن برای جنگل بزرگ و پلنگ تیز دندون خبر میبرن که ما سنجاب سرگردون رو پناه دادیم. و خب برای ما خوب نیست که این خبر به گوش پلنگ برسه. ما این آسودگی رو آسون به دست نیاوردیم. سنجاب از اون کوره راهی که داشت میرفت از بین گندم‌های زرد که میگذشت با خشم خندید. سرشو برگردوند و به گروه سنجابا نگاه کرد. خواست بهشون جوابی بده اما چشماش پر از اشک شد. بهتره ندونن که منو به گریه انداختم. بعد با برگ سبزی که از یک شاخه گل زرد کند اشکاشو پاک کرد. یهو با یه صدایی به خودش اومد. گل گفت من برگمو خیلی دوست داشتم. ما کنار هم بزرگ شده بودیم. با هم زندگی کرده بودیم. چرا برگمو از من جدا کردی؟ سنجاب داد زد منم خیلی چیزا رو دوست داشتم. منم با خیلی چیزا بزرگ شده بودم. پدرم روی اون درخت سیب پیر داستان هزاران سال زندگی پدراشو برام گفته بود. من و برادرم خودمونو به شاخه های باریک سیب پیر آویزون می کردیم و تاب می خوردیم. داد و فریاد را می انداختیم و سر به سر مارمولک ها می زاشتیم. انگورای رسیده رو می خوردیم. شاد می شدیم و آواز می خوندیم. یکم بعد از خودش پرسید راستی چرا اینقدر عصبانی شدم؟ چرا گذاشتم که غم توی دلم خونه بسازه؟ مثل اینکه خوبی و بدی برام یه جور شده. نه، من این اخلاقو دوست ندارم. من نباید دل یه شاخه گل رو بشکنم. از راه دور داد زد ای گل زرد، منو ببخش. آیا میتونم برگ سبز تو به تو پس بدم؟ گل گفت نه، دیگه گذشته. برگی که کنده شد به شاخه نمی چسبه. و سنجابای بیشه شنیدن و گفتن چه سنجاب مهربونی. کاش میتونستیم کمکش کنیم. اون وقت سنجاب سرگردون خواست خودشو دلداری بده. به خودش گفت از چی میترسی؟ دنیا پر از همه چیز هست و حتما صحراهای زیادی توی دنیا وجود داره. و رفت تا به صحرا رسید و کنارش نشست. دید که تا چشم میتونه ببینه صحراست. فریاد زد آی، شما که اینجا زندگی میکنین بین صحرای بزرگتون برای من جای کوچیکی باز میکنی؟ باد قاصدکی رو که پرهای نرم و سفیدی داشت به دامن صحرا انداخت. قاصدک تو گوش بته خاری یه چیزی رو زمزمه کرد. نکنه که سنجابو بین خودتون قبول کنینا. پلنگ پیغام داده که وای به حال شما اگر چنین کاری بکنی. خارا ترسیدن و پیچیدن به هم دیگه و سنجاب شب و روز به هر طرف که دوید همه راه ها رو بسته دید. داد کشید وای بر دنیای شما که برای من جایی نداره. برای من سنجاب کوچیکی که از جنگل بزرگی رونده شده. و بعدش هم دوید تو راهی که 4 چرخه ها
با اسباشون و چارپاها با بارای سنگینشون می اومدن و می رفتن و همیشه صدای زنگ گله ها و توقه گردن اسبا شنیده می شد. دوید و باز دوید. گاهی می گفت بالاخره پیدا می کنم و گاهی هم سرشو بین دوتا دستاش می گرفت و زار زار گریه می کرد. یه روز دهقانی اونو بین جاده دید و گفت امسال موشای صحرایی اومدن به زمینای ما. پسرای دهقان روزا و شبای زیادی تور انداختن و نگهبانی دادن، اما سنجاب بین کوره راه‌ها و کنار چرخ‌های بزرگ گاری می‌دوید و باز می‌دوید. شب که میشد هر کجا بود میخوابید و از هر چشمه‌ای وقتی تشنش بود آب میخورد. کنار آبگیرا مینشست و با ماهیا حرف میزد. ماهیا بهش میگفتن ما هنوز جونوری مثل تو ندیدیم. از کدوم سرزمین اومدی و به کجا میری؟ سنجاب غمگین میخندید و میگفت منو از جنگل بزرگ بیرون کردن. ماهیا از اون میخواستن که 2 روز مهمونشون باشه و براشون داستانایی از جنگل بزرگ بگه. اما زود خسته میشدن. بهش میگفتن تو خیلی غمگینی، شادی ما رو از بین میبری. برو جای دیگه ای زندگی کن. یه وقتایی هم با زنبورای عسل می نشست. همیشه برای اینکه سر صحبت رو باز کنه روی 2 پا می نشست. سرش رو یکم کج می کرد و می گفت زنبورای عزیز، من داستان زندگی شما رو تو کتابا خوندم. زنبورا از اینکه اسمشون توی کتابا اومده خوشحال می شدن و دست می زدن و دورشو می گرفتن. برای ما بگو که تو اون کتابا چی نوشته شده بود. بعد جلوی لونه مورچه ها می شست و می گفت مورچه های عزیز، من داستان زندگی شما رو تو کتابا خوندم. اما وقتی زمان گذشت از زنبورا و ماهیا و مورچه ها هم به تنگ اومد. میدید که توی کندو راش نمیدن. لونه مورچه ها به اندازه انگشت اونم نیست. اون وقت راه میافتاد توی جاده های بی پایان. میرفت و میرفت. توی دوردستا شاخه های درختای بید تکون میخوردن و سنجاب با خودش فکر میکرد مورچه ها، زنبورا، ماهیا، همه اینا زندگی خودشونو دوست دارن. اینا برای خودشونو به اندازه خودشون خونه ساختن. اما من سنجاب سرگردونی بیشتر نیستم. سنجاب تو این سفر بزرگ خیلی چیزا یاد گرفته بود، اما هنوزم دلش جنگل بزرگو میخواست. به خودش میگفت دنیا پر از همه چیزه، چیزای خوب و خیلی خوب، اما هیچ چیزی بی صاحب نیست. جنگل بزرگ مال منه و من مال جنگل بزرگم. چرا پلنگ باید خونه منو از من بگیره؟ چرا ما نمیتونیم پلنگو از جنگل بزرگ بیرون کنیم؟ یه روز صبح وقتی سنجاب از خواب بیدار شد دید که 2 سنجاب 2 طرفش نشستن و خندون نگاش میکنن. فکر کرد که خواب میبینه. دیگه مدتها بود که سنجابی ندیده بود. چشاشو مالید و گفت من خواب نیستم؟ نه، تو خواب نیستی. ما از بیشه کوچیک اومدیم. کدوم بیشه؟ همون که چند ماه پیش یا چند سال پیش دوستام منو به اون راه ندادن؟ آره، ما از همون بیشه اومدیم. برگی که از گل کنده شد دیگه به اون نمی چسبه،
اما ما که برگ و گل نیستیم. سنجابای بیشه کوچیک خیلی پشیمون شدن. اونا قصه سرگردونی تو رو از 100 تا قاصدک شنیدن و میخوان بهت کمک کنن. من دلم میخواد به جنگل بزرگ برگردم. فقط همین. ما با تو میایم. همه سنجابای بیشه کوچیک با تو میان. ما میدونیم که سنجابای جنگل بزرگم هنوز به یاد تو هستن. بعد سنجابا همه با هم راه افتادن به سمت جنگل بزرگ. گوش کن، شاید تو هم این صدای آشنا رو بشنوی. سنجابا هنوز به جنگل بزرگ نرسیدن. من صدای سنجابا رو میشنوم که یکی از آوازای زیبای جنگل بزرگ رو میخونن. قصه ما همینجا تموم شد. امیدوارم از این قصه خوشتون اومده باشه. تا قصه بعدی حسابی هوای خودتون رو داشته باشین.